سلام و درود به همگی. یه لحظه این داستانی که میخوام براتون تعریف کنم رو گوش کنید. داستان خیلی قدیمیه و اونایی که هم نسل من باشن حتما شنیدنش، ولی جوانترها شاید نشنیده باشن. جالبه و خیلی به این روزهایی که درش هستیم ارتباط داره. داستان برمیگرده به یک پادشاهی. یک پادشاهی که خیلی اهل مد بوده، خیلی دوست داشته لباس جدید داشته باشه و یه روز خسته میشه لباسایی که داره و دنبال به اصطلاح لباس جدید میگرده. میاد توی دیوار آگهی میذاره، حالا اون موقع دیوار نبوده، روی دیوار آگهی میذاره که من دنبال خیاط خوب میگردم و یکی بیاد برای من یه لباس خیلی خاص درست بکنه. حالا 2 تا خیاط، که خیاط نگیم بهتر شیاد، پیدا میشن که میگن اوکی بریم برای این یه لباس خاص درست کنیم. میرن به پادشاه میگن که ما یه لباس خیلی خاصی میخوایم برای درست بکنیم که یه چندین ماه زمان میبره و کلی طلا لازمه تا این لباس درست بشه، الیافش خیلی خاصه. به به چه خوب. این پادشاه شروع میکنه بهش طلا دادن و این 2 تا شیاد یه چیزی رو بین همه اطرافیان پادشاه جا میندازن، یه جمله خیلی خاص که این لباس یه ویژگی داره که فقط افراد باهوش، افراد عاقل میتونن لباس رو ببینن. بقیه یعنی احمق‌ها نمیتونن الیاف این لباس رو ببینن و در اصل هیچی نمیبینن. چند ماه که میگذره پادشاه میگه برم لباس رو ببینم که به اصطلاح به کجا رسیده، ولی باهاش قرار گذاشته بودن که خودت حق نداری بیای لباس رو ببینی. پس پادشاه از وزیراش شروع میکنه فرستادن. یکی از وزیرا که میره اینو میدونه که احمق‌ها این لباس رو نمیبینن، میره اونجا و لباس رو نمیبینه چون لباسی وجود نداره. 2 تا شیادن، خیاط نیستن، شیادن، ولی حرفی نمیتونه بزنه چون اگر حرفی بزنه همه فکر میکنن که احمقه. پس برمیگرده پیش پادشاه و میگه که خیلی لباس قشنگی بود، بی‌نظیر بود، فوق‌العاده بود. افراد بیشتری رو پادشاه میفرسته هر از گاهی، هر چند هفته یه بار، که برن لباس رو ببینن و بفهمه تا کجا پیش رفته. و هر سری اون افراد میگن که به به چه لباسی، فوق‌العاده بود سرورم، عالی بود. چرا؟ چون نمیخوان احمق به نظر بیان. این شایعه‌ای که 2 تا شیاد پخش کردن در تمام شهر به اصطلاح پخش میشه که همه میدونن لباس پادشاه یک لباس خیلی خاصه که احمق‌ها نمیتونن ببینن. چندین ماه که میگذره پادشاه لباس رو میپوشه و میخواد بره تو شهر و پوز این لباس جدیدشو بده. همه براش دست میزنن، همه کیف میکنن، با اینکه هیچ کس لباس رو نمیبینه. تا اینکه یه بچه‌ای که از این داستان‌ها خبر نداشته، از این پروپاگاندایی که راه انداختن اون 2 نفر خبر نداشته، اون بچه برمیگرده میگه پادشاه لخته. ارتباطش به این روزها چیه؟ اون 2 تا شیاد چندین ماه روی اون جامعه کار کردن، این حرفا رو برای همه در آوردن که اگر تو این لباس رو نبینی احمقی. دنیای امروز ما چندین ساله که دارن این رو به خورد ما میدن. اگر تو از جنگ استقبال نکنی، اگر طرفدار پهلوی نباشی، اگر طرفدار به اصطلاح این جبهه غرب نباشی، یعنی اسرائیل، آمریکا و پهلوی، تو احمقی. تو احمقی که طرفدار اینها نیستی چون نمیبینی چقدر اینها خوبن. پس چه اتفاقی افتاده؟ الان با این که واقعیت جلوی چشم ماست داره اتفاق میفته، میبینیم که چه بچه‌هایی دارن کشته میشن، چه آدمای بیگناهی دارن کشته میشن، چه زیرساختایی داره نابود میشه و حتی خود این گروه، خود افراد این گروه میان و حرف میزنن که برای مثال ترامپ برگشت گفت نقشه ایران بعد از این جنگ احتمال خیلی زیاد این شکلی نمیمونه. یعنی چی؟ یعنی ما میخوایم شما رو تجزیه بکنیم. بیا یه جای دیگه برگشت گفتش که ما یه جوری ملت ایران رو میزنیم که نتونه هیچ وقت به عنوان یک نیشن خودش رو جمع بکنه. نگفت جمهوری اسلامی رو میزنیم، گفت این نیشن، این ملت رو.
said, why didn't we just capture the ship? We could have used it. Why did we sink him? He said, it's more fun to sink him. He said, that's not... مربوط به کشتی دنای ارتش ایران که برای شرکت در یک مراسم بدون سلاح به هند رفته بودند و کشتن اونها برای این افراد مایه خنده و سرگرمیه. این واقعیت آمریکا. پس ما داریم میبینیم که این تیم یا این پادشاه واقعا لباسی تنش نیست. واقعا نیومده خیر ما رو بخواد. یا در گذشته اگر شما بگردین به تاریخ مرور بکنید میبینید که هیچ وقت خیر هیچ کس رو الا خودشون نخواستن. اما چرا آدم ها حرف نمیزنن؟ چون چندین ساله تو سرشون کردن که اگر نبینی اینها رو به عنوان یک اپوزیسیون خوب، به عنوان افراد سالم، به عنوان آدم هایی که خیر ایرانی ها رو میخوان، تو یه احمقی. حالا خیلی کلمات دیگه استفاده شده پیشا پیش. تو ارزشی، تو وطن فروشی، تو بیشرفی و پر کنید خودتون. اما خیلی ساده تر از این حرف هست. لباسی وجود نداره، خیر ما رو نمیخوان. کامنت بذارید، این پست رو پخش بکنید، برید این داستان رو بخونید خودتون، ببینید که چقدر شبیه به داستان این روزهای ما. تا این صحبت منظوری نیست که من طرفدار جمهوری اسلامی ام. میدونم جمهوری اسلامی خیلی مشکل داره، خیلی داستان داره، اما میبینم که این پادشاهی که دارن به خورد ما میدن لخته. هیچ توانایی نداره، هیچ رزومه‌ای نداره، هیچ سابقه‌ای نداره، هیچ کار مفیدی نکرده تو عمرش جز خوردن و خوابیدن و سفر. این پادشاه برای من لخته.